کیو یک نیوز. اما جانب کیو یک نیوزمون خوش اومدی. اولین قسمتیه که توی کیو یک نیوز با ما همراهی. چه حسی داری؟ حس تو بگو. ما ایرانی‌ها توی کار خوبیم، پخش کردن خبر. تو حست کیریه. بمن عمو جانی گفتم. این خبرهای باحال این ماه و این هفته رو با هم ببینیم. بچه اینو من نمیدونم برای کجاست و برای چه مراسمیه و اینکه این یارو کیه، اینا رو در جریان نیستم. تنها چیزی که میدونم اینه که این یارو با تمام توانش داره میرینه تو آهنگ تتلو. ببینیم با هم. عمو جانی بیا اینجا عمو جانی. برقص عمو جانی. بذار من بیام اینجا. برقص عمو جانی برقص. ماشاءالله. مرسی عمو جانی که همراهیمون کردی. ولی به نظرم قشنگ خوند و خیلی قشنگ‌تر خوند. بچه این تصویر رو تو یه نگاه میخوام ببینید. من که چشمم کثیفه، ذهنم هم کثیفه. کسی میبینه بچه این چیه؟ این تخمای مسعود میمونه. بچه این کلیپ رو ببینید. مسئولان فضاهای مجازی و پایگاه‌های خبری را از سوی مسئولین فرهنگ و ارشاد اسلامی را استدعا داریم. خدایا چنان که سرانجام کار که ما خوشنود باشیم و همه چیز تقریبا خوب بود تا اینکه به جمله آخرش رسید. خدایا چنان که سرانجام کار که ما خوشنود باشیم و تو رستگار. ما خوشنود باشیم و تو رستگار. ولی انگار من قبلا فکر میکردم تو خوشنود باشی و ما رستگار بوده. البته من که در حد ایشون نیستم، اطلاعاتی ندارم، سوادم در حد ایشون نیست. ایشون بیشتر میدونم، بالاخره مملکت ما دستشه دیگه. بچه این عکس رو ببینید. این عکس مربوط به خوابگاه دخترهاست. لامصب اینقدر نگوز، مثلا ما دختریم، اینجا هم خوابگاهه. یه جوری این متن نوشته انگار دخترها هیچ وقت زارت و زورت نمیزنن. اگه دین نداری لااقل آزاده باش تو روحت. حالا اونجایی خنده دارتر میشه که معلوم بشه اون شخصی که این متن نوشته خودش شخص گوزو بوده. حالا این تصویر سبک جدید تبلیغات با مجسمه است. مربوط به تبلیغات فرزندآوریه. همچنین فرزند نمیخوای بیاری تو؟ نه فرزند بیا. این عکس رو نگاه کن، بیشتر فعال باش. خب حالا من نمیدونم واقعا، از این عکس چیزی نمیفهمم. ببینید دقت کنید، اون فرزندا هم یعنی دارن فرزندآوری میکنن. این بیشتر معنی چیز خانوادگی رو میده. حالا ما نمیگیم اون کلمه‌شو، یوتیوب گیر میده. بچه اینو ببینید. آیا به نام شیطانی برنامه فرماسونری یوتیوب دقت کرده اید؟ یوتیوب شده شیطانی. یو یعنی تو، تیوب به شنا. یوتیوب، تو یوتیوب شنای من هستی. شاید هنوز متوجه نشده باشید، اما تیوب شنای کسی بودن به معنای دستاویز و بازیچه دست کسی بودن است. که در اینجا مشخص است اپلیکیشن آمریکایی یوتیوب به خیال خام ما را بازیچه کرد. حالا دیگه گیر دادم به یوتیوب. چند وقت دیگه میخوان یوتیوب هم شیطانیش کنن. کلا هر کسی که یوتیوبر باشه رو بگیرن بندازنش توی قلوفتونی. اما جانی اگه منو بگیرن تو چیکار میکنی؟ من اینقدر فریاد میزنم تا سکته کنم بمیرم. به من تو چی؟ منو بگیرن چیکار میکنی؟ چنان مشتی دارم بزنم شکم یارو سوراخ میشه. واقعا داشتم تفنگمو آماده میکردم. ایول خوش آمد به من. هر کسی که مشکلات روحی و افسردگی داره یه سر به پرسش و پاسخ مردم درباره کاندوم به دیجیکالا مراجعه کنه. سریع شفا پیدا میکنی. نگاه کنید بسته‌بندی محرمانه است. بله تو جعبه آدامس میذارن. بسته‌بندی محرمانه است. پاسخ خیر، نامحرم ندارین که. سلام، این محصول چند بار مصرفه یا یک بار مصرف؟ بعدش جنسش سیلیکونی هستش یا خاردار؟ حالا پاسخش بعد اتمام عملیات میشوری میذاری رو بند رخت، خشک میشه، دوباره استفاده میکنی. سلام، چقدر زمان داره خوبه؟ منظورش این بوده که چقدر زمان برای استفاده از این آگاهانه مناسبه. 90 دقیقه. کارو تمام نکنی پنالتی هم میره. واقعا آقا اینا تو دیجیکالاست بچه‌ها. سلام، بسته‌بندی نامحسوس داره برای ارسال؟ پاسخ بله، با پلیس نامحسوس اسکورت می شود. چجوری میتونم سایز کاندوم رو انتخاب کنم؟ سایزتون رو بگیرید، با توجه به سایزتون مراجعه کنید به مشخصات کالا، یه خورده بزرگتر بگیرید 2-3 سالهای بعد. سلام، قطر 8 موجوده؟ پاسخ فهمیدیم قطرش 8 هست.
چربه. بله چرب که هست، ولی چربش کنید نه نمیخوام چربش کنم، به من نترس. بچه اینو ببینید، اومدن اول کلمه آلودگی رو حذف کردن، یه همچین اثری خلق شده. تهران تحمل این همه گی را نداره. یه خورده آموزنده تر شده، میدونی، نسبت به اون چیزی که اولش بود. یه کمی پرمعنی و مفهوم تر شده. عموجانی بده عزیزم. عموجانی تو به پویان کون پیام فرستادی؟ بده عزیزم. ببینید بچه. What's up, Puyun Mokhtari? It's your favorite doctor, lawyer, teacher, plumber, astronaut, Johnny Sins here. I like your music and your cars and your lifestyle. I hope to see you in the US soon, my man. Let's do a music video together or something. What's up to all the Iranian fans out there? Love you guys and thank you so much for the support. عموجانی سیخ کرده برات. حقیقتا منطقی عموجانی. بچه این یه سایتی هست که پویانکون اومده به عموجانی پول داده، حدود 5-6 میلیون پول داده که این پیامو بیاد عموجانی بگه یه خورده فالووراش بکشه بالاتر. الان عموجانی روبروی منه بدون هیچ پولی. پویانکون لااقل میرفتی به الکسیس مثلا پول میدادی، اینجوری حداقل چونی‌تر هم نمیشدی. عموجانی رو دکت کراش زده. آخ من تو هم میخوای؟ خیلی ما هممون خوشمون میاد از پویا باسنی، هممون. این خانم اومده درباره تیریسام چند تا نکته گفته، نکات خیلی مهم و آموزنده هم گفته ها، ولی خب من نمیتونم درک کنم که چرا یه نفر باید بیاد درباره تیریسام نکته بگه. نکته اول این هستش که آیا تمامی افرادی که در این رابطه هستن رضایت مشتاقانه رو دادن یا خیر؟ بعضی مواقع رابطه ما یک مشکلاتی داره، همراهمون به ما سرد شده، میان به عنوان یک راهی این رابطه تریسام رو ازش استفاده میکنیم که مشکلات رابطه رو حل بکنه. مثلا تجربه من این هستش که رابطه رو خرابتر میکنه که مشکلات اصلی و زیربناییش رو حل نکرده باشیم. مسئله دوم اینه که کاملا با همراهتون حد و حدود این رابطه رو مشخص کنید. یعنی خودش هم تجربه داشته؟ مسئله سوم اینه که با این شخص سوم صحبت بکنید در زمینه اینکه جلوگیری از راه‌های بارداری و بیماری‌های مقاربتی. این عکس‌ها مربوط به روز بدون شلوار توی مترو لندن. یعنی من دارم با تمام وجودم خدا رو شکر میکنم. 1000 بار بهت گفتم خدا خیر برکت منم. با بهمن رو شکر میکنم که ما توی ایران همچین روزی نداریم و یعنی اون روز آمار تجاوز کره ماهو هم رد میکرد. همینجوریش که ما بریم تو خیابون مترو انگشت طرف توی روده بزرگمون حس میشه، چه برسه به اینکه بخوایم با شورت بریم بیرون. بده بکنیم ایت بگیریم. Get the fuck out of here. من میرم. عمو پورنگ عکسشو با امیر محمد استوری کرده، روش نوشته اینو میبینی؟ این همونه، با 2 تا ایموجی خنده. حالا من نمیدونم این نوشته چه معنی میتونه داشته باشه، چه معنی و مفهومی داره. مثلا داره میگه این اکسمه یا این همونیه که من تو داشتم. نه باید این حرف رو بزنیم. کی بودی پای بچه؟ کدکس زولبیابانیه رسید. میدونم یه خورده عجیب و غریب به نظر میاد ولی کاملا واقعیه. یعنی اینو مثلا توی شب‌های ماه رمضان استفاده میکنن. بابا زولبیابانیه حرمت داره، بامیه بیشتر. بچه مارتین فوردم مسابقهش با سجاد غریبی لغو شد و افتاده یه روز دیگه. قشنگ معلومه سجاد غریبی داره خوب کدشو آماده میکنه. خود مارتین میگه از این قضیه خیلی ناراحت و ناامیده، کلی کار انجام داده بوده که مطمئن بشه تو بهترین حالت خودش قرار ده و کلی هم تمرین انجام داده بوده. اصلا چرا این کارا رو کردی مارتین فورد؟ وقتی با انگشت کوچیکت اون بنده خدا رو پرت کردی 200-300 متر اونور. یعنی امنیت فرودگاه‌ها به مرحله رسیده که هیچ جوره نمیشه روش حرف زد. ببینید من خیلی کنجکاوم که ببینم اگه مثلا یس رو بزنید چه اتفاقی میفته. نوشته Are you a terrorist؟ آیا شما تروریست هستید؟ حقیقتش یاد سایت
افتادم که اولش ازت میپرسن آیا تو 18 سال سن داری؟ خبر بعدی دوره از بانو بهاره تگزاس. این احمق با این سطح سوادش ببینید چی گفته. یه عدهشون تو همه دنیا به اصطلاح خارجی‌ها هیتران دیگه، یعنی کسایی که ازت متنفرن. گفته شده این بهاره تگزاس کتابم تازه مینویسه، هیتر یا هیتر. البته همین که فهمیده ازش متنفریم برام کافیه ها، ولی اون هیتره نه هیتر. خانم باهوش، هیتر یه نوع بخاری برقیه. یکی از عادتهای خوب خارجی‌ها اینه که قبل از خرید هر کالایی اونو به خوبی تست میکنن. مثل این دوتا عزیز گی که دارن انواع و اقسام پوزیشن‌های مختلف رو روی این تخت میرن که از سلامت و مقاوم بودن تخت مطمئن بشن، بعدش هم اونو خریداری کنن. اونم جلوی عموم. چقدر راحتن واقعا. برام بگو اون حرف طلایی تو بگو. هم زنا کونی شدن هم مردا. دیس و دیسپچ بازی حاج آقا تتلو با یک آخوند. چی هستن همین تتلو میبینی؟ او برای تو من حرامم کلا. مثلا بده. من برای چی میبینی؟ تو باید بری الان چیزایی که تو سبک خودت ببینی. من و امثال من عمرن که به موسیقی تو گوش بدیم. اون چیزی که تو ارائه میدی هنر نیست، ابتذاله، تحقیر شدنه. ماها چرا باید مثلا شجریان ها و نمیدونم سالار عقیلی ها و امثال اینا رو رها کنیم بیان به چرندیات تو گوش بدیم؟ خودت خیلی دست بالا گرفتی، خودت خیلی تحویل گرفتی که تو آخوند به موسیقی من گوش میدی. عمرن عزیز من موسیقی نیست، تو و طرفدارات اینو بشنون، اون موسیقی نیست، اون فوشیقیست. فوشیقی فوش به اضافه یه روز شیطانی، یه روز رحمانی، یه روز به خدا فوش میدی، یه روز به پیغمبر فوش میدی، یه روز مردم برای نماز صبح بیدار میکنی، یه روز خودت نماز شب میکنی. خودت هم نمیدونی کی هستی، مذبذبی. مذبذب چی؟ آقا بی خیال، دهن به دهن نشو با امیر تتل، ناراحت نکن خودتو لطفا. سید نیست حاجی. آقا من یه چیز ببخشید، من میترسم یه چیزی بگم یا فردا بیام بندازم تو گون. همین بخندید فقط. طلا گلزار اومده بود ایران و یکی اومده بهش گفته بوده که خیلی جالب بود واسم که شما وارد ایران شدید و اینکه وارد شدید مشکلی براتون پیش نیومد. بعد طلا گلزار اومده جواب داده، گفته که نه، چرا من بعد مشکلی برام پیش بیاد؟ من که تا حالا لباس زیر با بیکینی و اینجور چیزا منتشر نکردم که بخواد مشکلی برای من یه وقت پیش بیاد. اصلا همچین چیزایی قبول نکردم. هر صبح نمازمو میخونم. این عکس همون خانم طلا گلزاره. آلبوم موسیقی بچه‌ها میترکه این موسیقی کیودیپای میخواد بترکه این آلبوم موسیقی کیودیپای نگاه کنید الان دقیقاً اینجاست. برترین خواننده رو شما اینجا مد نظر حالا بگیرید. این آلبوم بیاد این ویدیو رو ببینید. سراوست توی ایران گرفتن. پشما. حالا من بودم همون فردا می اومدن دم خونمون. این آمار نتیجه حساس انتخابات کره شمالیه. خیلی هیجان انگیزه. میدونین جالب ترش چیه؟ اینکه با اینکه فقط یک نامزد توی لیست وجود داره و اونم طبیعتاً کیم جونگ اونه، هر کسی هم اگه رأی نده مجازات داره و خلاصه باسنش از چندین جهت مورد عنایت قرار داده میشه. و اما خبر آخر از نیلوفر بهبودی یه حاشیه جدید درست کرده. همونطور که می‌بینید نیلوفر بهبودی حامله شده بود. دوست پسرش اومد گرفتش و حالا بعد یه سال زندگی مشترک طلاق گرفتن. اینا استوریای نیلوفر بهبودی با شوهرشه. من توضیح خلاصه‌شو بهتون میدم. اسکریناش همینجوری روی صفحه پخش میشه. شما ببینید، بخونید یا اسکرین بگیرید یا استوب بزنید. اسکرین که نمیخواد، اما استوب بزنید بسه. شوهرش استوری گذاشت که حساباش مسدود شده. و نیلوفر با کلی سند و مدرک اومد گفتش که سینا یعنی همین شوهرش ازم 2.5 میلیارد دزدی کرده. شوهرش هم اومد استوری گذاشت که هر چی داری از زیر خواب من بودن داری. حالا نیلوفر هم بهش برخورده، کلی گریم کرده، عکس نمیدونم گریم کرده یا نه، اینو حقیقتش نمیدونم.
کلی عکس ضرب و شتم گذاشته و مدعی شده که این سینه کتکش میزنه. بعد شوهرش هم میگه عکس میذاری دلیلشو بگو که میگفتی میخوام به فلانی بدم منم کتکت میزنم. به احتمال خیلی زیاد در واقعیت باشه چون جذب فالوور هم نمیشه گفت. من اسم میکنم 90% واقعیت داره. من همه این چیزا رو توی تفسیر نیلوفر بهبودیمون بهتون گفته بودم. بعد یه عده اومده بودن گفته بودن کیودی پای چرا نیلوفر بهبودی رو مسخره می‌کنی؟ کیودی پای از آینده اومده. این هنوز نمیدونستین؟ اون ویدیوی کیودی پای که توی آینده اومده اونم ببینید. من ایلومیناتی ام. رفقا امیدوارم که لذت برده باشید در کیودک نیوزمون. اگه همچنان اعتقاد دارید که کیودک نیوز باید ادامه داشته باشه با لایکاتون بهم انرژی بدید. لایکا رو برسونید به 20000 همچنان برسونید به 20000 تا. امیدوارم لایکامون خیلی بره بالا. کامنت انگلیسی هم بذارید. میگن کامنت انگلیسی خوبه بذارین. حالا شما هم بذارید دیگه. نمیدونم بذارید. دوستتون دارم. پیس. بربری سرشو دیدی در نری. هر کی واسه ما ناز کرد دکمه‌شو زدیم پرواز کرد.